بسم الله الرحمن الرحیم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وسيد الأمة وعلى آله وأصحابه أجمعين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خداوند متعال را سپاس گزارم که بدون توقع و تلاش این فرصت را برای دیدار با شما نمازگزاران خوب جامعه مکی زاهدان و چند دقیقه فرصت صحبت کردن را برای این حقیر هیچ مدان فراهم فرمود و در حقیقت نعمتهای خداوند الهی، خداوند متعال برای همگان همین شکلیه. تا خدا نخواهد انسان از خود هیچ کاری نمیتواند پیش ببرد. به قول مولانا جلال الدین صاحب مثنوی رحمت الله علیه، هیچ برگی می نیفتد از درخت بی قضا و حکم آن سلطان بخت. لا يتحرك شيء الا باذن الله. هیچ چیزی بدون فرمان و اذن خداوند متعال نمیتواند از جای خود تکان بخورد. برای این چند کلمه تلاشی فکری حتی نشده بود. بلیط گرفته بودیم برای روز شنبه فردا، بلیط ها دست ما بود. خبر رسید که پرواز روز شنبه کنسل شده. بلیط ها را برای روز جمعه عوض کردیم، ولی بازم این فکر بود که ما اگر جمعه زاهدان باشیم بهتره که جای پنهان بشیم و مستمع باشیم و چگونه میتوانیم در محضر حضرت شیخ الاسلام زبان برای گفتگو در میان مردم باز کنیم. به هر حال این توفیق الهی و ذره نوازی حضرت شیخ و بزرگواری شما مردم مستمع این زمینه را فراهم کرد که من اینجا بنشینم و اراده هست که چند کلمه محضر شما عرض کنم. امیدوارم خداوند متعال همچنان که به مان شما در این گونه فرصت ها به صورت شنیدن موعظه ها، نشستن پای منبرهای بزرگواران، سخنرانان از علما علم عطا می فرماید، توفیق عمل صادقانه هم
عنایت بفرماید. هدف از دانستن علم عمل کردنه. لو کان فی العلم من دون التقى شرفو. این شعر اولین بار که من شنیدم از زبان عالم بزرگوار و شیخ موقر نویسنده تردست و چیره دست صاحب قلم توانا علامه صابونی مدظله العالی، ایشان برای من خواندن. قبل از این برای بنده مسبوق انه نبود که لو کان فی العلم من دون التقى شرفو لکان اشرف خلق الله ابلیس. اگر بغیر تقوا، بدون عمل، بدون توجه به فرامین اوامر و نواهی الهی علم داره شرف بود، ابلیس با توجه به اون علم فراوانی که داشت بزرگ مرترین و صاحب شرفترین مخلوقات خدا می بود. چون عمل به علم نبود با ذلت، با لعنت و همه بدبختی هایی که نه تنها بدبختی بلکه مرکز بدبختی ها شد و برای دیگران بدبختی فراهم کرد. که بعضی انسان های غیر معتدل، البته الله اعلم چه انگیزه ای بود، یه زمانی در منطقه سرباز یکی رفته بود خدمت مولانا عبدالعزیز رحمت الله علیه در دفکار و کسی را واسطه کرده بود که مولانا را برای من اجازه بگیری که من کار صحیح دارم. آدم غیر متعادلی بود از لحاظ فکری. او پرسیده بود که چه کار مهمی شما داره؟ الان هوا گرمه، این موقع از روز مولانا شاید استراحت بکنه، شما صبر کن بیا تو خانه من استراحت کن. اصلی اون موقع های گفته بود نه من عجله دارم. آخر حرفش این بود که من فکر کردم که چرا ما بیچاره این در دنیا همه این مصیبت ها را شیطان برای ما ابلیس فراهم میکنه، باید کاری بکنیم که ابلیس مسلمان بشه اول. تا او مسلمان نشه ما شما به همین بیچارگی باید به سر ببریم و مسلمان شدن ابلیس هم به این نحو ممکن هست که همه مسلمین دنیا را یک جا جمع کنند و همه فریاد و تضرع و زاری کنند به دربار خدا تا خدا انشالله که مسلمانش میکنه. حرف این همه مسلمان خدا گوش میکنه و این مسلمان ها را باید کی جمع آوری کنید؟ اینجا حضرت مولانا عبدالعزیز. او گفته بود که خب باشه، یعنی بعضی ها در حد توان فکری خود، هوشمندی خود تا اینجا رسیدن. به هر حال ما در دعاهایی که مأثور داریم مثلا یکی اینه که اللهم اغفر لی ذنبی واخسأ شیطانی، اللهم اغفر لی ذنبی واخسأ شیطانی واجعلنی فی النتیج الاعلی وقنی عذابک یوم تبعث عبادک. پروردگارا گناهان من مغفرت کن، اون شیطانی که بر من مسلط اون ذلیل و خوار و رسوا کن. و در روزی که ما به بارگاه تو حاضر می شویم مرا در جای بلندی قرار بده. دعای مختلف هست، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اینا پناه بردن، استعاذه هایی که مسلمان ها از صدر اول در روایات خواندن، از صحابه کرام، از انبیاء علیهم السلام قرآن تلقین کرده فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. در هر صورت در این فرصت چیزی باقی نمانده، ولی من این ایام را که موضوع روز هست، ماه ذی قاعدة الحرام، ماه ذی حجة الحرام که
در آستانه آن قرار گرفته ایم و برای عید سعید قربان، عید بزرگ جهان اسلام که بزرگترین کنگره آن در سرزمین مکه مکرمه به خصوص روز 9 ذی‌حجه به عنوان ادای حج اکبر در سرزمین مشابه عرفات صورت میگیره. فاصله ما تقریبا حد اکثر 20 روز مانده. این من خدمت همه شما تبریک عرض میکنم و امیدوارم که خداوند متعال همچنان که ما میگوییم عید سعید، این عید را و همه مراسم اسلامی مسلمین دنیا را خداوند پر از سعادت بکنه. ما مسعود باشیم انشاءالله و خداوند متعال سیل عاشقان و زائران حرمین شریفین را که از اکناف و شرق و غرب و شمال و جنوب جهان اسلام به سوی سرزمین حجاز مکه و مدینه ره سپارند، در جو و بر و بحر با کمال عافیت و سلامت و تندرستی به مرادشان برسانه و مقبولیت عطا بکنه همه را. و این کنگره عظیمی را که در روز عرفات در میدان عرفات تشکیل میشه و مهمترین رکن حج الحج العرفه وارد شده در حدیث که از حضرت پرسیدن حج چیه؟ فرمودن حج حضور عرفات. خداوند متعال به حسن و خوبی با سلامت و عافیت با وحدت ظاهری و معنوی انشاءالله برگزار کنه و همان چیزی که قرآن در فلسفه حج ابراهیمی بیان فرموده لیشهدوا منافعهم، خداوند توفیق بدهد که مسلمین شاهد منفعتها و فواید دینی و دنیوی خود در اون سرزمین و به تبع اون در همه جا در همه مناطق دنیا قرار بگیرند. این مراسمی که در پیش هست بنده عرض تبریک میکنم برای همه شما و این عرض میکنم که این ایام بسیار ارزشمندیه. در قرآن کریم والفجر و لیال عشر و الشفع والوتر خداوند متعال برای اظهار عظمت این ایام به اینها سوگند یاد کرده، قسم خورده که اینها ایام بسیار ارزشمند و لیالی ارزشمندی هستند. در روایات وارد شده که عبادت هر شب هر یک از این شبهای ابتدایی اول تا 9 ذی‌حجه برابر با عبادت شب قدره. روزه گرفتن هر یک از این روزها برابر با 1 سال روزه گرفتن ثواب داره. روز عرفه 9 ذی‌حجه 2 سال ثواب داره، یا گناهان 2 سال عفو می شوند. این فرصت ها را غنیمت بدانیم. ما شب و روز خودمان را باید همیشه مراقب باشیم، اوقات خودمان را مراقب باشیم. در روایت دیگری داریم ان لله فی ایام دهرکم نفحات الا فتعرضوا لها، پروردگار شما در ایام سال شما در زندگی شما نفحه هایی داره، یک ایام و لحظات پربار و مخصوصی داره که باید شما برای اونها متعرض باشید. خودتان را آماده بکنید که در اون لحظات شما مشغول دعا باشید، تضرع باشید، دعا باشید و فیض و برکات اون لحظه ها، اون ساعات پرخیر و برکت شما را فرا بگیره و مشمول اون نعمتهای مخصوصه اون لحظات و زمانها باشید. در روز جمعه شما شنیدید بارها که یک ساعت مختصری وجود داره که هر بنده مومن در اون لحظه بندگی کنه یا دعا کنه بارگاه خدا تعالی مقبوله. حالا این ساعت را هم خداوند متعال مثل خیلی چیزهای دیگر بنا به مصالح
یک نوعی مستتر فرموده، صریح نیست. از صبح صادق گرفته تا قبل از لحظه قبل از غروب آفتاب روز جمعه اقوال داریم که بعضی گفتن اولین ساعت سر صبح روز جمعه، بعضی گفتن آخرین ساعتی که روز جمعه میخواد از ما جدا بشه تمام بشه، بعضی گفتن که لحظه است که خطیب برای خطبه می نشینه. به همین ترتیب اقوال زیادی وجود داره. همانطور که افراد صالح را خداوند متعال هم به صورت استتار در بیان بندگان خودش قرار داده و گرچه ظاهر الصلاح بودن خودش یک خیر و برکتی هست، ولی تنها به این نیست. چه بسا بندگانی هستند که ژولیده مو و ریشان حال لباسهای صالحین به ظاهر حتما ندارن، ولی چه بسا که اونا از بندگان خاص خدا باشند. این به خاطر اینه که ما هر کسی را، هر انسانیت را احترام قائل باشیم، هر انسان مسلمان را محترم بشماریم. به هر حال امیدوارم که الله تعالی جل شانه این حاضری چند دقیقه‌ای بنده را در محضر شما این چند کلمه را مورد قبول و قرار بده و به من و شما خداوند متعال جزای خیر امروز و روزهای آینده را عنایت کنه. تقصیرات روزهای گذشته، شبهای گذشته را خداوند عفو کنه. به همه من و شما و تمام مسلمین عالم خداوند متعال نعمت وحدت، صحت، عافیت و تمام عالم را تحت زیر چتر عنایات خود مسلمین را به خصوص حفاظت بکنه از شر کفار و مشرکین و از شر دشمنان اسلام به سرکردگی استکبار جهانی. خداوند متعال همه را حفاظت بکنه و ما جز مؤمنین صادقین باشیم و در زمره حجاج بیت الله و زائران مرقد مطهر رسول خدا علیه السلام چه اونجا باشیم چه اینجا باشیم قرار داشته باشیم ان شاء الله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.